درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک ماندالای زیبای دیگه، ماندالا قلب‌های کوچک. این کار زیبا بسیار مناسب هست برای تبدیل شدن به یک دریم کچر و یا اینکه بتونید از اون به عنوان یک رومیزی استفاده کنید. یک کار بسیار زیبایی هست. امیدوارم از این کار هم خوشتون بیاد. این کار رو با کانوا اینجا گذاشتم که گمش نکنم، ناکو میبافم. کانوای ترک ناکو هستش که 385 متر هست و قلابش هم گفته با شماره 2 باید اون رو ببافید. شما از نخهای ظریفتر دیگه هم میتونید استفاده کنید. اگه بخواید از این نخ ظریفتر باشه میتونید از کانوای یارن آرت ویولت که نخ خیلی ظریفی است و بسیار زیبا میشه این کار برای دریم کچر، یا از نخهای ایرانی هم میتونید مثل مرسریزه و نهایتا از کانوا آلیز دیوا هم میتونید استفاده کنید. مرسی از همراهی همه شما عزیزان. اگر از ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم اون رو لایک کنید و کانال رو هم ساب داشته باشید. بریم با هم دیگه این ماندالای زیبا رو ببافیم. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که شما بلدید و میزنید. یک زنجیره، این زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه و درون این حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و 12 تا پایه کوتاه درون حلقه جادوییم میبافم. کامل کنیم. 12 تا پایه کوتاه که بافتم نخ حلقم رو میکشم، میام بست میزنم به اولین پایه کوتاهم. به این صورت برای شروع رج دوم 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و همینجا کنارش یک پایه بلند میبافم. شد 2 تا پایه بلند. وارد پایه بعدی میشم. 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. توی این رج درون هر کدوم از پایه هام 2 تا پایه بلند میبافم. توی رج قبل ما 12 تا پایه کوتاه داشتیم. توی این رج اون رو تبدیل میکنیم به 24 تا پایه بلند. به این شکل 24 تا پایه بلندم رو که بافتم میام بست میزنم به سومین زنجیره شروع رجم. از 3 تا زنجیره شروع رج. بعد شروع رج سوم 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 و 2. پایه بعد 1 پایه بلند، بعدی 2 تا پایه بلند یک جا و این بافت رو ادامه میدم تا انتهای رنج. 1 پایه بلند، بعدی 2 تا 1 2 1 2. به همین صورت اون رو ادامه میدم. توی رج قبلی 24 تا پایه بلند داشتیم. توی این رج اون رو تبدیل میکنیم به 36 تا پایه بلند. به این صورت رج رو که به انتها رسوندم دونه آخرم رو 2 تا پایه بلند یک جا بافتم، یعنی جفت بافتم. میام بست میزنم به سومین زنجیره شروع رجم. برای شروع رج چهارم یک زنجیره میزنم و همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت و 3 تا زنجیره 1 2 3 تا زنجیره درون پایه یک پایه رو رها میکنم. این پایه رها میشه. توی پایه بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعدی یک پایه کوتاه و تکرار میکنم. 3 تا زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره. در نهایت ما 18 تا پایه کوتاه باید در پایان رج داشته باشیم. به این صورت کاملش میکنم. به این صورت رج رو به پایان رسونم. در آخر رج بعد از 3 تا زنجیره میام بست میزنم به اولین پایه کوتاهم. اولین پایه کوتاه شروع رجم. به این صورت و برای شروع رج پنجم با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند.
و 4 تا پای بلند دیگه کنارش میبافم. 1 2 3 و 4 که با این 3 تا زنجیرم میشه 5 تا پایه بلند. بست میزنم به سومین زنجیره شروع رج و 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، وارد فضای زنجیره بعدی میشم. 5 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلند و تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 تا زنجیره توی فضای بعد تکرار میکنم. پس توی این رنج ما توی همه فضاهامون با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافیم و 4 تا زنجیره فاصله اون رو تکرارش میکنیم. به این صورت و 4 تا زنجیره 1 2 3 4. در نهایت ما باید 18 تا پایه ذرتی داشته باشیم. خب به این شکل 18 تا پایه ذرتی رو بافتیم به فاصله 4 تا زنجیره. برای شروع رج ششم اینجا دیگه من 4 تا زنجیره آخر رو نمیزنم، میام یه دونه زنجیره میزنم و با یک پایه بلند اتصال میدم کارم رو به یه اولین پایه ذرتی. به این صورت ببینید بافت من وسط کار قرار میگیره. حالا برای شروع رج ششم یک زنجیره میزنم، همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره در فضای به ذرتی کاری ندارم. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 تا زنجیره و تکرار میکنم. پس توی این رج توی همه فضاهام یک کوتاه 5 زنجیره 1 2 3 4 5 و به همین شکل بافتم رو تکرار میکنم. در نهایت باید 18 تا پایه کوتاه داشته باشم. به این صورت بافت رو کامل میکنیم. در پایان رجمون دیگه 5 تا زنجیره نمیزنم، میام یک زنجیره میزنم و 2 بار نخسر قلاب میام با یک پایه دوبل به اولین پایه کوتاه کارم رو اتصال میدم. به این صورت کارم دوباره وسط قرار گرفته. برای شروع رج هفتم 1 2 3 تا زنجیره میزنم. حالا میام روی خود همین پایه دوبلی که الان اینجا بافتم، همونجایی که اتصالم رو برقرار کردم، میام یک پایه بلند میبافم. 1 2 زنجیره دوباره همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 و 2. در نهایت شد 2 تا پایه بلند 2 زنجیره 2 تا پایه بلند و در ادامه 1 2 3 تا زنجیره میزنم و میام توی فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره دوباره توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره بعدی روی زنجیره سوم 1 2 3 1 2 3 2 تا پایه بلند 1 و 2 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. روی خود زنجیره هستیم 1 و 2. به این صورت 3 تا زنجیره 1 2 3 توی فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره همونجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم. بافت رو تکرار میکنم 1 2 3 زنجیره در فضای زنجیره بعدی روی زنجیره سوم 1 2 3 از اون 5 تا 2 تا پایه بلند یک جا 1 2 2 زنجیره
همونجا 2 تا پایه بلند، 1 و 2 و دیگه تکرار، 1 2 3 زنجیره توی فضای زنجیره بعدی، 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره همونجا، 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و روی زنجیره سوم بافت پایه بلند هام رو تکرار میکنم. به این صورت ادامه میدم. به این صورت رج رو به اتمام رسوندیم. در آخر رج 3 تا زنجیره رو که زدم میام بست میزنم به سومین زنجیره شروع رجم، 1 2 3. به این صورت. حالا برای شروع رج هشتم ببینید توی همین فضای زنجیره‌ای ابتدا میام با یک بست نخ رو دوباره میارم توی این فضا، یک بست زدم. خب و در ادامه بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام توی فضای 2 زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند اینجا میبافم، 1 2 3 تا زنجیره، 1 2 3 توی همین فضا یک پایه بست میبافم. بافت رو ادامه میدم با 3 تا زنجیره، 1 2 3 دوباره توی همین فضا 3 تا پایه بلند تکرارش میکنم، 1 2 و 3 و میام توی فضای 3 زنجیره بعدی یک پایه بست میزنم. ببینید یه قلب کوچیک اینجا برای ما تشکیل شد و در ادامه 11 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا زنجیره که زدم این فضای زنجیره بعدی رو رها میکنم، میام توی فضای 3 زنجیره بعدی یک پایه بست میزنم. ببینید به این صورت و بافت رو ادامه میدم. میام توی فضای 2 زنجیره بین پایه بلند ها با 3 تا پایه بلند، 1 2 3 3 تا که بافتم 3 زنجیره، 1 2 3 زنجیره همونجا توی همون فضا یک پایه بست میزنم، دوباره 1 2 3 زنجیره و توی همون فضا 3 تا پایه بلند دیگه تکرار میکنم، 1 2 و 3. به این صورت میام توی فضای زنجیره بعدی یک پایه بست میزنم و به همین شکل بافت رو ادامه میدم و در ادامه 11 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 زنجیره فضای زنجیره بعدی رها توی فضای 3 زنجیره‌ایش یک پایه بست میزنم و وارد فضای 2 زنجیره‌ای میشم. بافت پای بلند هام رو ادامه میدم و به همین شکل بافت رو تکرارش میکنم. در آخر رج بعد از بست آخری که زدیم دیگه به جای 11 تا زنجیره 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 زنجیره 3 بار نخ سر قلاب، 1 2 3 میام به پای بست اول رج که توی این فضا زده بودیم با یک پایه سوبل کارم رو اتصال میدم. به این صورت 4 تا مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم. برای شروع رج نهم یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره دوباره توی همین فضا یک پایه کوتاه دیگه میبافم و حالا 15 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12 13 14 و 15 تا زنجیره میام توی فضای 11 زنجیره‌ای بعدی
یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره همونجا یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 توی فضای 11 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، یک پایه کوتاه دیگه همونجا و 15 تا زنجیره و بافت رو تکرار میکنیم به این شکل. خب به این صورت رج رو به انتها رسوندم. بعد از کوتاه آخر حالا به جای 15 تا زنجیره 14 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14 تا زنجیره. حالا میام به پای کوتاه اول رجم با یک پای کوتاه کارم رو به این صورت اتصال میدم. برای شروع رج دهم 1 2 3 تا زنجیره میزنم، وارد فضای 15 زنجیره میشم و شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3. در این فضا باید 23 تا پایه بلند یک جا ببافم. خب 23 تا پایه بلند. به این صورت 23 تا پایه بلند رو که بافتم، حالا میام توی فضای زنجیره بعدی بافت رو تکرار میکنم با 23 تا پایه بلند دیگه و به همین شکل ادامه میدم. توی همه فضاهای 15 زنجیره ایم 23 تا پایه بلند میبافم و به همین شکل بافت رو کامل میکنم. خب به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم، بعد از 23 تای آخر رو که بافتم میام بست میزنم به 3 تا زنجیره شروع رج بود دیگه، بست میزنم به 1 2 3 سومین زنجیره شروع رجم. خب حالا برای شروع رج 11 باید با بست کارم رو ببرم جلوتر. از روی اولین پایه شروع به بست میکنم. 1 2 و 3. با 3 تا بست رفتم جلو. پایه بعدی هم یک بست میزنم، یک زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 تا زنجیره، 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 2 رها 3. یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 تا زنجیره. 1 2 3 2 تا پایه رها، پایه بعدی یک پایه کوتاه. حالا اینجا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5. 3 تا پایه رها، 1 2 3. تو پایه بعدی که میشه 4م، حالا یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 تا زنجیره، 2 تا پایه رها، 1 2 3. تو پایه سوم یک کوتاه، 1 2 3 4 تا زنجیره، 1 2 پایه رها 3. تو پایه سوم یک پایه کوتاه. ببینید آخر رج 3 تا پایه برای من باقی میمونه. این 3 تا پایه رو رها میکنم و حالا 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5. ببینید 3 تا پایه از این ور رها، 1 2 3 1 2 3 از این ور رو هم میشه 6 تا. 1 2 3 4 5 6 پایه رها. بعدیش یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 تا زنجیره، 1 2 3 یک پایه کوتاه، 1 2. ببینید درست مثل اینجا 2 3 4 تا زنجیره، 1 2 3 تو پایه سوم یک کوتاه، 1 2 3 4 5. 2 تا خونه که این شکل بافتیم بعدیش رو 5 تایی زنجیره میزنیم و 1 2 3 3 تا پایه رها، 4 تو پایه چهارمش یک پایه کوتاه،
1 2 3 4 تا زنجیره، 1 2 3 پای سوم، 1 پای کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، 1 2 3 پای سوم، 1 پای کوتاه. حالا 1 2 3 4 5 و 6 تا پای رها. 3 تا توی این دسته، 3 تا دسته ای بر. 1 2 3 4 5 6 7 تو پای هفتم، 1 پای کوتاه و به همین شکل بافت رو ادامه میدیم. در آخر رج زنجیره هام رو که زدم میام بست میزنم به اولین پایه کوتاه هم. به این صورت برای شروع رج 12 با یک بست وارد فضای زنجیره ای میشم. یک زنجیره همینجا، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره تو فضای زنجیره بعدی، یک پایه کوتاه. حالا 3 زنجیره، 1 2 3 در فضای 5 زنجیره‌ای روی زنجیره سوم، 1 2 3 پای بافت اون قلب ها رو بریم. 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند، 1 و 2 به این صورت و 3 تا زنجیره، 1 2 3 زنجیره در فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره در فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره توی فضای زنجیره 5 زنجیره‌ای روی زنجیره سوم، 1 2 3 دوباره تکرار میکنم با 2 تا پایه بلند، 1 2 1 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند، 1 و 2 به این صورت و 3 تا زنجیره، 1 2 3 بعد دیگه بافت رو تکرار میکنم. میام توی فضای زنجیره ای، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره در فضای 5 زنجیره روی زنجیره سوم، 1 2 3 2 تا پایه بلند، 1 و 2 1 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند دیگه، 1 و 2 1 2 3 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره در فضای بعدی، 1 2 3 روی زنجیره سومش بافت پایه کوتاه ها رو ادامه، پایه بلند ها رو ادامه میدم. 2 بلند 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند میبافم، 1 2 1 2 3 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 4 زنجیره و بافت رو به همین شکل باید تکرارش کنیم. به این صورت در آخر رجمون 3 تا زنجیرمون رو زدیم، میایم بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون. برای شروع رج 13 با یک بست وارد فضای زنجیره کنار میشم، یک زنجیره همونجا، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، یک پایه کوتاه دیگه همونجا و حالا 2 تا زنجیره، 1 2 در فضای بعدی، یک پایه کوتاه در فضای 2 زنجیره‌ای بین پایه بلندها، 2 بار نخسر قلاب پایه دوبل میبافم، 1 2 3 و 4 تا پایه دوبل که بافتم، 1 2 3 تا
زنجیره میزنم، همونجا یک پایه بست. اون قلب ها رو داریم با پای دوبل اینجا تکرار میکنیم. 3 زنجیره، 1 2 3 و دوباره 4 تا پای دوبل دیگه همینجا. 1 2 3 و 4. به این صورت و در فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره در فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره همینجا، یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 زنجیره در فضای بین پای دوبل های بعدی. حالا پای بلند های بعدی عذر میخوام، 1 2 پایه بلند، 1 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند، 1 و 2 1 زنجیره در فضای بعدی، یک پایه کوتاه و دیگه بعد تکرار کنیم بافتمون رو. 2 تا زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره همونجا. میخوام یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره در فضای بعدی، یک پایه کوتاه و دوباره به این قسمت که رسیدم بافت پای دوبل ها رو تکرار میکنم. 4 تا پایه دوبل اینجا میبافم، 1 2 3 همونطور که گفتم بافت تکرار هست، 4 1 2 3 زنجیره، یک پایه بست همونجا، 1 2 3 زنجیره و تکرار میکنم 4 تا پایه دوبل دیگر رو همینجا، 1 2 3 و 4. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، 2 زنجیره فضای بعد، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره همونجا، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 زنجیره تو فضای بین پایه بلندها، 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 زنجیره میزنم فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره تو فضای بعدی، تکرار میکنم، 1 کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره بعدی، یک پایه کوتاه و به این قسمت که رسیدم بافت پای دوبل ها رو باید تکرارش کنم. نخواهم من پیچید دور بافتم. خب ببینید شکل بافتمون رو، یه قلب های دیگه اینجا که البته با پایه دوبل برامون درست شد، به همین صورت بافت رو کاملش میکنیم. در پایان رنج بعد از کوتاه هم 1 زنجیره و بست میزنم به اولین پایه کوتاه شروع رجم. حالا برای شروع رج 14 با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم همونجا که برابر با یک پایه دوبل هست و یک پایه دوبل دیگه همونجا میبافم که بشه 2 تا پایه دوبل. حالا 15 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تا زنجیره که زدم
میام پایه دوبل میبافم. به این قلبمون دیگه کاری نداریم. تو فضای 3 زنجیره‌ای بعد از پایه دوبلمون، ببینید این فضای زنجیره‌ای نه، تو فضای 3 زنجیره‌ای. خب یک پایه 2 تا پایه دوبل اینجا میبافم. تو 3 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم. یک دوبل دیگه هم همونجا. ببینید قلبمون در واقع بین تو فضای 15 زنجیره قرار میگیره. 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5. به این فضاها کاری ندارم، فضاها رو رها میکنم. میام توی فضای 2 زنجیره بین پایه بلند هام 2 تا پایه بلند 1 و 2 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. به این صورت دوباره 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5. در ادامه بافتم 2 فضا رها میشه. 1 2 رها توی فضای 3 زنجیره‌ای میام بافت رو تکرار میکنم. 2 تا پایه دوبل یک جا 1 و 2. به این صورت و حالا بافت رو ادامه میدم. 15 تا زنجیره 1 2 و به قلبمون دیگه کاری نداریم. میایم توی فضای 3 زنجیره‌ای. فضای 3 زنجیره‌ای 2 تا پایه دوبل اینجا میبافم 1 و 2 و ادامه میدم. یک دوبل دیگه همونجا کنارش. این هم دومین پایه دوبلم. 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5. این فضاها رو رها میکنم توی فضای بین پایه بلند هام 2 تا پایه بلند 1 2 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5 و این فضاها رو 1 2 رها میشه. در فضای 3 زنجیره‌ای بافت پای دوبل ها رو ادامه میدم 1 و 2 و 15 تا زنجیره میزنم و به همین روش اون رو ادامه میدم. میشه شکل بافت کامل کنیم. خب رج رو که به انتها رسوندیم، بعد از 15 تا زنجیره میایم بست میزنیم به 4مین زنجیره شروع رجمون و با 2 تا بست دیگه میرم داخل فضای زنجیره‌ای 1 و 2 رو هم حالا میشه گفت 3 تا بست زدیم و در ادامه 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3 به عنوان یک پایه بلند و درون فضای 15 زنجیره شروع به بافت پایه بلند میکنم. 23 تا پایه بلند، یعنی با 3 تا زنجیره بشه 23 تا پایه بلند. خب پس 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند 22 تای دیگه هم اضافه میکنم که بشه 23 تا و در ادامه در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم 1 2 3 تا زنجیره میزنم همونجا تکرار میکنم. یک پایه کوتاه یک زنجیره در فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند 1 2 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند 1 و 2 به این صورت و یک زنجیره میزنم. در فضای بعدی زنجیره بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره همونجا تکرار یک پایه کوتاه و در فضای 15 زنجیره‌ای شروع به بافت پایه بلند میکنم. 23 تا پایه بلند اینجا میبافم و به همین شکل بافت رو تکرارش میکنم. 23 تا پایه بلند ببافیم. در فضای بعدی
یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه، یک زنجیره در فضای 2 زنجیره بین پای بلند ها. تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند، 1 و 2 و یک زنجیره میزنم در فضای زنجیره بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه و وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 23 تا پایه بلند اینجا میبافم. به این صورت بافتم رو ادامه میدم. این میشه شکل بافتم تا به اینجای رجه. به آخر رج که رسیدم میام بست میزنم به سومین زنجیره شروع رجم. برای شروع رج 16 یک زنجیره میزنم و همونجا یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 تا زنجیره زدم، 2 تا پایه رها میکنم، 1 2 3 تو پایه سوم یک کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، 1 2 رها، 3 در پایه سوم یک کوتاه، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و یک بار دیگه تکرارش میکنم، 1 2 3 یک پایه کوتاه بافتم، 1 2 حالا 6 تا زنجیره میزنم، 3 4 5 6. خب حالا 3 تا پایه رها، 1 2 اجازه بدید، 1 2 3 4 در پایه چهارم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، 3 بار تکرار، 1 2 3 یک کوتاه، 1 2 3 4 1 2 در پایه سوم یک کوتاه، 1 2 3 4 1 2 رها، پایه آخر یک پایه کوتاه بافتم به این صورت و در ادامه بافتم بعد از کوتاه آخر 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2 در فضای پای بلند ها. بافت پای بلند ها رو ادامه میدم با 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند همونجا، 1 و 2 2 زنجیره، 1 2 و به این فضا دیگه کاری ندارم. میام روی پای بلند ها بافت رو تکرار میکنم. از روی اولین پایه بلندم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، 1 2 3 یک کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، 1 2 3 یک کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، 1 2 3 یک پایه کوتاه، حالا 6 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 و 3 بار تکرار، 1 2 اینجا بس 3 تا پایه رها، 1 2 3 4 تو پایه چهارم یک کوتاه، 1 2 3 زنجیره، 4 تا زنجیره عذر میخوام، 1 2 3 یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 1 2 3 دو پایه رها، بعدی یک کوتاه، 1 2 3 4 یک زنجیره، در آخر 2 تا پایه رها میشه، پایه آخرش یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره. به این پایه ها و فضاها کار ندارم. درون فضای 2 زنجیره پایه بلند ها 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره. این فضا پایه ها رها میشه. روی پایه بلند ها بافت رو ادامه میدیم. ببینید به این صورت میشه شکل بافتمون. به همین روش کامل کنیم. در پایان رج بست میزنیم به اولین پایه کوتاه. برای شروع رج 17 که رج پایانی کارمون هست با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم،
یک زنجیره همونجا، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 تا زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره وارد فضای 6 زنجیره‌ای که شدم. ابتدا یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره همونجا 2 تا پایه کوتاه، 1 و 2. حالا 7 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 و 7. همینجا توی همون فضای 6 زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه دیگه، 1 و 2، 1 2 3 4 5 توی همون فضا یک پایه کوتاه میبافم. پس فضاهای 6 زنجیره‌ایمون باید به این صورت بافته بشه. و در ادامه 1 2 3 4 5 تا زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره فضای بعدی، یک کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره فضای بعد، یک پایه کوتاه به این صورت. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. در فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم و در فضای 2 زنجیره‌ای بین پایه بلندها 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3، 2 زنجیره همونجا میام یک پایه بست میزنم به این صورت، 2 زنجیره تکرارش میکنم همونجا 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3 به این صورت. در فضای بعدی یک پایه کوتاه و دیگه بافت رو باید به همین شیوه تکرار. حالا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 فضای بعدی، یک کوتاه، 1 2 3 4 5 فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم به فضای 6 زنجیره‌ای که رسیدم. ابتدا یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 همونجا 2 تا پایه کوتاه، 1 و 2 و حالا 7 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره که زدم توی همون فضا 2 تا کوتاه دیگه، 1 و 2 1 2 3 4 عذر میخوام و 5 همونجا یک پایه کوتاه به این صورت و بافتم رو ادامه میدم، 1 2 3 4 5 زنجیره فضای بعدی، یک کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره فضای بعد، یک پایه کوتاه. ببینید به این صورت در اومد شکل بافتمون. و حالا 3 تا کوتاه، 1 2 3 فضای بعدی، یک پایه کوتاه و در فضای 2 زنجیره‌ای میام 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2
3 1 2 زنجیره 1 بست همونجا 1 2 زنجیره و 3 تا پایه بلند همونجا میبافم 1 2 3 در فضای بعدی 1 پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره و در فضای بعد 1 کوتاه بافت رو تکرارش میکنم به همین روش بله گفته شده به این صورت. شکل کارمون این هست، به همین شکل بافت رو دور تا دور کامل میکنیم. کامل شده کار رو با هم ببینیم. خب دوستان این هم از پایان آموزش ماندالا بسیار جذاب و زیبامون. همینطور که می‌بینید من این کار رو سوزن کشی کردم و آماده است این کار زیبا که تبدیل بشه به یک دریم کچر بسیار زیبا. یه سوزنش هم که اینجا جا مونده به این صورت. خب میتونید اینو تبدیل به دریم کچر کنید یا اینکه نه همینطور به صورت رومیزی از اون استفاده کنید. آموزش دریم کچر هم توی ویدیوهای دیگه گذاشته شده قبلا توی ویدیوهای شورت، میتونید اونجا مراجعه کنید یا حالا به هر روش دیگه‌ای که خودتون دوست دارید اون رو ببافید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه با یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.